زنده باشی ملیس جان. گپای ناق نزن. اینو بگو که او رئیس خورترک به خود آمد یا نه؟ بار اول است که در زندگی قسم یک کارم میکنم جانم. متوجه بودی وقتی در موتر بالاش کردی چشماش برق میزد. خب حالت چطور بود؟ خلاصه که همه چیز بسیار بد شد. بی عقل از ما پرسم میکنه سلیم تو را اینجا روان کرده یا نه؟ به خاطر که نیت خودش بد است. گلگیره مثل خود فکر میکنه. به نظر من خود همراهیش حسادت میکنه. کی؟ شفق؟ بله. نه که تو فکر نکرده بودی که او بخیلی خواد کرد؟ اوف شعله تو چه قسم آدم هستی آی؟ وقت ظاهرش میبینی اما تو معلوم میشه. اما باور کن اقدر که تو فکر میکنی شفق دوستم نداره. به نظر من خود هیچ کس دوست نداره. مشکل همینجاست.